کس. راستی شما دو نفر دنبال کار نیستین؟ شما یادداشتی نیاز دارم. ما جفتمون دنبال کاری. البته ظاهرا ایشون تو وزارت نقل استخدام شدن. فقط من دنبال. خب میای اینجا یادداشتی بایستی؟ اگه سخت نباشه چرا که نه؟ سخت نیست؟ نه سخت نیست. علی گروهی میشستی خونش همینه جلوتره. گناهکاران مشیتشون موقوف به خود خداست. یا با آقا میخوام فلان معامله رو انجام بدم. چشم. دیگه قلقلکش نمیدی نخه. هر کس کار نیکی انجام دهد بر نیکیش می‌افزاییم. یقینا خدا آمرزنده و قدردان است. و این یکی از این که بتونید منزل و همانی که حضرت رسول در طول مدت نبوتشون تحمل